دوستای اسکرین موبایل ببینین. فون، بک، مسیج، بک، فیسبوک، بک، کامera، بک، کلاک، بک، مسیج، بک. سلام، امید که خوب و سر حال باشین. دوستای عزیز، در این ویدیو براتون یک اپ معرفی گرفتیم که شما در اپ میتونین که در هر قسمتی که موبایلتان باشه و صدایتان رو بشنوه و شما میتونین برای موبایلتان که هر چیز بگوین براتون انجام بده. یعنی هر چیزی که بخواین در موبایلتان انجام بدین براتون انجام میده. دوستای عزیز، این اپ وقتی به درد میخوره که شما مثلا دوستایتان کثیف است یا سر کار هستین و موبایل دسترسی ندارین و موبایلتان از پیشتان دور است و میخواین برای زنگ بزنین یا از اپ استفاده کنین و یا هنگ میخواین بشنوین، دوستاتون کثیف است و نمیتونین صفحه موبایل تچ کنین و استفاده کنین. وقتی یه اپ فال کنین شما میتونین که به هر چیزی که با موبایلتان بگین براتون انجام میده. با کسی زنگ میزنین و هر کاری که میکنین براتون انجام میده. و یه اپ کاملا فری است، یعنی رایگان است. شما میتونین از گوگل پلی دانلود کنین، پلی استور ببخشید، که یه اپ از گوگل است، کاملا فری است یعنی رایگان است. اگر میخواین که طریقه فالسازی اپ یاد بگیرین و ببینین که از کجا دانلود میشه، پس بیاین ویدیو رو با هم ببینیم و ها دوستای زیادتان نره که چینل ما رو سابسکرایب و ویدیو های ما رو لایک کنید. پس بریم ویدیو رو با هم ببینیم. دوستای عزیز، بر دانلود کردن اپ میریم به پلی استور موبایل خود یا فروشگاه موبایل خود و اینجا در سرچ میزنیم وایس اکسس. ببین دوستای عزیز، ما اینجا نوشته کردیم وایس اکسس. وایس اکسس باز میکنیم و اینجا این برنامه رو دوستای عزیز انتخاب میکنیم، وایس اکسس. این رو انتخاب میکنیم و اینجا دوستای عزیز ببینیم بر ما اوپن میاد چون ما باز کردیم و نصبش کردیم و بر شما اینستال میاد یا نصب میاد چون شما اینستال نکردین. و اینجا روی اوپن کلیک میکنیم. ببینید دوستای عزیز اینجا روی بر ما میگه turn on voice access. روی اوکی کلیک میکنیم و اینجا هم روی اینستال اپس کلیک میکنیم و اینجا میم اینجا روی و ایره آن میکنیم. این دوستای عزیز ایره آن میکنیم و اینجا هم الاو میزنیم، روی الاو کلیک میکنیم و دوباره بک میریم و دوباره روی اگری کلیک میکنیم و باز هم روی دن کلیک میکنیم و اینجا هم روی گزینه اول سلکت میکنیم و میزنیم کانتینیو زده میریم تا تمام شد. کانتینیو و اینجا هم از شما میخواد که از میکروفون تو استفاده میکنه اجازه میدین، یعنی من همیشه این گزینه اول میزنم. گزینه اول بزنین و باز کانتینیو، باز اینجا هم روی الاو کلیک میکنیم و باز کانتینیو، باز هم کانتینیو و اینجا هم روی فینیش کلیک میکنیم. دوستای یا بر ما فال شد و اینجا این دوستای یک قسمت میایه، نمیفهم در اسکرین ریکارد نشان میده نمیده، خود یک قسمت میایه وارش کلیک میکنین و اگر یک قسمت هم کلیک نکنین دوستای صفحه موبایلتان که پایین کنین، در صفحه موبایلتان میایه دوستای ببینید صفحه موبایلتان که پایین کنین اینجا وایس اکسس نوشته از ببینید دوستای وایس تپ تو استارت. روی تپ تو استارت کلیک میکنین. اینجا در یک قسمت وقتی کلیک کنین دوستای عزیز روشن شد. حالا ببین دوستای عزیز من امتحان میکنم. اینجا میگم برش مسیج 7575
مسیج باز کرد و ما یک شماره را برش میخوانیم. مثلا من این شماره را برش میخوانم و این مسیج باز میکنه و برش میگم مسیج روان کنه. مسیج روان میکنه. ببین دوستای عزیز 735639 باز کرد. Hello, how are you? Sent. دین دوستای عزیز مسیج روان کرد یا فرستاد و همه قسم در هر قسمت موبایل شما که بخواین براتون کار میده دوستای عزیز. مثلا میزنین فون بک. دین دوستای عزیز راحت است اینستال کردن و نصب کردن برنامه و طریق استفادهش. خب دوستای عزیز اگر از ویدیو خوشتان آمده باشه لطفا چینل ما را سابسکرایب و ویدیو ما را لایک کنین و داخل چینل ما برین و همه